जाने केड़े ख्वाब सजा बैठा तू मेरा खुद नू लारे ला बैठा मेरा रोम रोम खाली है मेरे सारे ख्वाब जाली ने मेरे कोल आ दिल नू समझा तू मेरा नहीं من هایدم نادیا. آهان هایده گوشی رو بده زلیخا حرف بزنه. نتونست که فرار کنه. رفتش. واقعا؟ بازم رفت؟ از حرفای داداش یوسف معلوم بود که میاد دنبالش و میبرتش. پدر و برادرت اومدن اینجا و بردنش. اون مردم باشون بود. عمران مقیس. لطفا نجاتش بده هایده. یوسف هم نمیدونه که اینجا چی شده. اونا با خودشون چند تا آدم هم آورده بودن و کلی زدنشو با خودشون بردنش. چی شده؟ بابا زلیخا رو گرفتن. بابا و حمید بردنش. حالا چی کار میکنی؟ خدای متعال تمام امیدم به توست کمکمون کن فقط از تو کمک میخوام تاج بریم موتور من بنزینش تموم شده کجا بریم؟ چیکار میکنی؟ چرا سویچی نآوردی؟ ما هیچ جا نمیریم. چی؟ بهت گفتم ما هیچ جایی نمیریم. این دفعه دیگه اجازه نمیدم باز دیوونت کنن. اونا 4 تا بودن همشون هم قلدر بودن. چی؟ تو ترسیدی؟ موتور بده من خودم نمیدم. ولی تو هیچ جا نمیری. اون با باباش رفته ته تهش خونشون میره. اون خونه خودش نمیره تاش خودت خوب میدونی اونو میبرن خونه عمران مقیس. هر جا بره تو چیکار میتونی بکنی؟ به تو چه ربطی داره؟ اصلا به چه حقی میخوای به عمران مقیس بگی که دست زنشو بگیره و با تو بفرسته؟ فکر کردی که شهر بپا کنی دلشون برات میسوزه؟ نه خیر دخلت هم میارن. از کجا یاد گرفته این حرفا رو؟ از کی یاد گرفتی تاج؟ ترسیدی؟ فکر میکنی منم میترسم؟ برو موتور بگیره برو دیگه دیر وقت شده تنها هستی بیشتر میترسی برو یالا برو دستمو برو دستمو ول کن ولم کن. بسم الله بسم الله. چرا اینطوری نگاه میکنی؟ اینجا اتاق خودته. این گل عروسی و اینم گلای اتاق همشون بهت خوش آمد میگن. یه ذره خجالت بکش. الان شب عروسیته. عمه بذار برم وگرنه حتما یه خونی به پا میشه. اون که میشه. شاید خونه خودتو بریزن یا اینکه جنازه عشقتو بیارن. خون و خونریزی که 100% میشه. تو یه دختر بچه ما رو سیاه کردی. الانم با ریختن خون خودت این سیاهی رو تمیزش میکنم. شما فکر کردین من کیم؟ فکر کردین ازتون میترسم؟ من دختر عاطف نور محمدم با کل خانوادت در میافتم. تا حالا هر کاری که دلت خواسته کردی. فردا میبینیم که چه کارایی ازت برمیاد. زنجیر رو بیار ببندش. زود باش. عمه بذار من برم. تکو نخور. من نمیخوام عروسی که از خونه فرار کنه همین بله ها سرش میاد. آروم باش. بیا زنجیرش کن. این زنجیر فقط شب عروسی بسته میشه. فردای عروسی بازش میکنن برای همیشه. شب عروسیت مبارک. माया दूर गया
ते मैं विछड़ी कूंज कतारा ते मैं विछड़ी कूंज कतारा اینو بگیریدش. بیاین چه ببینم. برم کنید. نگهش دار. پس تو کنار نمیکشی. بزنیدش بچه ها. بگیریدش. بزنیدش. بگیریدش بچه ها. نتونه باشه. دش میکنم. بزنش. بفرمایید تشریف بیارید. خوش اومد. سلام حاج آقا. خیلی خوبم میاد حاج آقا نور محمد. فقط 5 دقیقه صبر کنید، زیاد طول نمیکشه. انشالله. ببخشید اگه میشه یه چایی بیارین برام. بله چایم داره درست میشه. حتما میاریم. نور محمد بله بیا اینجا باهات کار دارم. بله من الان برمیگردم. بله خواهر. بیا. به شما چقدر پول میدن؟ 2000. به شما چقدر؟ چرا ازم میپرسی؟ من که عاقدم. یوسف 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 منو ببین. این حرف منو باور نمیکنه. تو خودت بهش بگو. چی باید بگم؟ آقا نور خودش خیلی عاقله. من اصلا آدم عاقلی نیستم، خصوصا اون موقعی که میخوام عقد کنم. حس میکنم که خیلی آدم نادونی هستم. باشه پس قبل از عقد چند تا شرطم دارم که باید قبول کنید. عاطفه رو طلاق بدم؟ عاطفه رو طلاق ندین، ولی طبق رسوم برای مهریم یه چک 5 لکی بدین دستم. چی؟ چرا میگی چی؟ تا دیروز که خودتون همش میگفتین که تمام ثروت دنیا رو به پات میریزم، ولی الان میگین چی؟ تو فکر میکنی من به خاطر عاطفه ولت میکنم؟ من کی اینو گفتم؟ پس چی؟ میخوای با 5 لک چه کار کنی؟ آهان، پس تو فکر میکنی که بعد از گرفتن این 5 لک من میخوام فرار کنم؟ ای بابا من کی اینو گفتم بشرا؟ ببین موقع عقدمون داری بازی در میاری، همین الان 5 لک میخوای. حقیقتش اینه که از حرفت بدم اومد. پس به جاش عاطفه رو طلاق بده، بعد برای مهریم 203 روپیه بده. باشه. پس داری طلاقش میدی؟ نه، به بشرا 5 لک میدم. تاکسی یه لحظه وایسا، زود بیا اینجا. ما میخوایم بریم بیمارستان. ممنونم، خیلی ممنونم از شما. بریم داداش.
اینجا جلوتر نمیتونید برید. این موقع تو اینجا چی کار میکنی؟ چی داری میگی؟ اتاق خودمه. امشبم که شب عروسیمونه. پس چرا اونجا واسدی؟ بیا اینجا. جنسش الماسه. با مهریه 5 لگ از قبل تعیین شده شما را عقد میکنم. آیا قبول میکنید؟ بله قبوله. آیا قبوله؟ بله قبوله. آیا قبوله؟ قبوله. عقدتون مبارک بشه. خیلی ممنونم. متشکرم. آبروی منو که جلوی همه بردی. من عمدن این کارو نکردم فیده. واقعا؟ پس کی گفت که تو این کارو بکنی؟ قلبم از اینکه تو رو از دست بدم ترسیدم. عشق من نمیذاره که تو مال کسی بشی. من اینجور عشقی نمیخوام که پدر و مادرمو به خاطر من بی‌آبرو کنه. یوسف داره به هوش میاد. یوسف تو صداش بزن. یوسف پاشا. یوسف پسرم. پسرم. من بهت افتخار میکنم. ولی برای من نشد. برای من نشد بابا. چرا گریه میکنی؟ گریه نکن. گریه نکن پسرم. تو که تمام سعی خودتو کردی، ولی تو تقدیر تو نبود. تا زمانی که عشق باشه بدشانسی هم هست. باید باور کنی. ببین نادیا اینجاست. کل شب نخوابیده. الانم برات گریه میکنه. پسرم، توی بدشانسی ها آدمای کمی پیدا میشن که واقعا برات گریه کنن. عشقان ترسو بابا، این دوستم نیست. این موقع سختی ولم کرد. این دشمنمه. بهش بگید از اینجا بره. ببین یوسف، چی کار میتونستم بکنم؟ با اسلحه اومده بودن. ازشون معلوم بود که برای ترسوندن نیومده بودن. برای ترسوندن اومده بودن. تو ترسیدی. اونا تو رو ترسوندن. نه پسرم، نه.
محکم بزن. سلام کن. سلام مامان. کنار. خوابیده؟ برو کنار. من این لعنتی رو بیدارش میکنم. وای، پسر خودم داشت دروغ میگفت. به من میگه خوابیده. سلام کن. پامو باز کن بعد سلام میکنم. چی؟ میگی بازت کنم؟ این چه طرز حرف زدنه؟ زندایی اینا رو بهت یاد داده؟ پاهامو که باز کنی بهت میگم عمه بهم چی یاد داده. یه سیلی بهش بزن. بزن. وایسا. به جای یکی 10 تا بهت میزنم. اینو یادت باشه. ترسیدی؟ من زدمت. الان بهم 10 تا بزن ببینم. شما چون بزرگتری نمیشه. ولی اینو میزنمش. 4 ماه ازم کوچیک‌تره. میبینید مامان، با زنجیرم بستیمش ولی آدم نشده. منو شب زنجیر کردین بعدش آوردین تو اتاق داداشت همه چیز تموم میشه. اگه دختر جنم داشته باشه تهمینه دلنواز، نه زنجیر اثری داره نه جرأتش کم میشه. مرد هیچ کاری نمیتونه بکنه. الانم پامو باز میکنی یا داداشت تو صدا بزنم؟ ببین کجا رفته. رفته کلید بیاره. چی؟ الهی هرچه زودتر بره زیر خاک تا من راحت بشم. لعنتی احمق. بالاخره که من چشای تو رو در میارم تهمینه. حالا ببین. داری دنبال کلید میگردی؟ پسره احمق، جلوی زنت مادرتو ما فروختی؟ از اینجا برو از اینجا. مامان دست حواست نگه دار. باشه دیگه پا نذاری توی خونه. برو بیرون. برو. آخه با زنجیر کردن دست و پای تازه عروس چی گیرتون میاد؟ بیچاره پاش درد گرفته بود. آخه تو هم دلت براش سوخته؟ احمق ابله، من برات چه کارا که نکردم پسر. اون وقت تو فقط توی یه شب منو به اون تازه عروست فروختی؟ مامان کلیدو بهم بدین. ببین کلید میخواد. اون چیزی بهت خورونده؟ چی بهم خورونده؟ کل شب شما زنجیرش کردین، خودش هم هیچی نخورد. یا خدا. وای مامان یهو چت شد. مامان هیچی نشده، فقط شوکه شده. من میدونستم که شوکه میشه. تو فقط کلیدو بده. مامان بده، زود باش لطفاً. میخوام باش صحبت کنم. چی؟ کی دیگه میذاره اون بره؟ من و اون عقد کردیم. اجازهش با خودمه مامان. برو کلیدو بهش بده. تو کیفم گذاشتم. برو. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. ماشاءالله ماشاءالله. خیلی خوشگل شدی خانوم. باشه بابا عجله کن. خواهر داره هی زنگ میزنه، میخواد با هم صبحونه بخوریم. خواهرت تا کی میخواد بهمون دستور بده؟ نور محمد، من مثل عاطفه نیستم که تو بخوای منو از اسم خواهرت بترسونی. صبحونه رو همینجا توی هتل میخوریم. البته شب اگه حال داشتم و فرصت کردیم اون وقت شاید بریم خونه خواهرت. چرا در مورد خواهر اینطوری حرف میزنی جانم؟ خواهر که خیلی خوبه، خیرخواه ماست، به خاطر اون به هم رسیدیم. خودشم جدامون میکنه. این کارا براش آب خوردنه. فقط کافیه یه دفعه تصمیم بگیره. مطمئن باش که طلاق گرفتنمون قطعیه. خیر باشه. مگه طلاق گرفتن به گفتن خواهرمه؟ تو که واقعا برده خواهرت هستی. اگه یه روزی تو گوشت یه چیزایی بخونه اون وقت تو هم فوراً منو طلاق میدی. نه اصلا نمیشه، غیر ممکنه.
دفعه قبلی هم من به خاطر خواهر طلاق گرفتم. 4 دفعه شوهرم رو دید. هر 4 دفعه هم بهش گفت که بشرا با نور محمد در ارتباط هستن. جدا؟ واقعا؟ نور محمد خودت بگو، ما با هم ارتباطی داشتیم؟ یادت رفته؟ چی رو یادم رفته؟ ارتباط غیر رسمی که بوده، ولی تو هم برای ازدواج راضی شده بودی. راستش اینه که اگه اون موقع عاطفه مچمون رو نمی گرفت، تا ازدواج 2 دقیقه فاصله داشتیم. هر چی که بود من تو خونه خودم خوشبخت بودم، ولی اون خیلی هوای منو داشت. صبحونه آماده است. فقط تخم مرغ و نون؟ خجالت بکش هایده. امروز روز اول ازدواج باباته. اگه چیز خوبی به پزی میخورم. بخورید. آره حتما میخورم. فکر نکن که دارم از قصه میمیرم. آره ولی یکم ناراحتم، چون که بابات تو غم خودش منو شریک کرده، ولی تو شادی شریکم نکرده. بریم لاهور؟ به هیچ وجه. فقط وقتی اومد خونه میپرسم که این قافله زنا رو کجا میبری. مگه میاد؟ ببین اومد. سلام مامان. بابا ازدواج کرده. خیر مبارک باشه. حس میکنم من اشتباه کردم. منم بابا بودم، ولی صابونتو بخور. تو ازدواج دوم مردا ولی وجود نداره. بشین صابونتو بخور. از قیافت کاملا مشخصه که بین تو و تحمیل اتفاقی نیفتاده. آره مامان، عمه قشنگ گفت نه. گفت که همه چی تمومه. چی تمومه؟ همون که تو بچگی نامزد کردیم. تو بچگی کجا بود؟ اون موقع 21 سالت بود. 21 سالگی نامزد کردیم، اما فکرش که از بچگی بوده. لعنت به این فکری که کردی. دعوای شما و عمه همه ما رو تباه کرده. همه رو تباه کرده؟ فقط من و زلیخا رو تباه کرده. بعد از دیدنت مشخصه که تو هم کشیهات بدجور به گل نشسته. صابونه بده. مهمونی کجا هست؟ هر جا باشه، من که نمیرم. الان طرفدار ما شدی؟ حالا چی کار میکنی؟ برای بابات که زن گرفتی، خواهرتو به خاطر نامزدی بچگت فروختی. اینو چی کار میکنی؟ تقصیر من چیه؟ دستور بابا بوده. خواهرمو چطوری فروختم؟ اون با عمران مقیس عقد کرده بود. ما فقط فرستادیمش خونه خودش. بی غیرت. ببینم مامان، من همینجوریشم ناراحتم. بابا گوشیشو جواب نمیده. اما میگه برو خونه خودت پسر جون. پس پاشو برو خونه خودت. چرا اینجا اومدی؟
این خونه به اسم منه. چی؟ وسایل تو جمع و جور کن و گم شو از اینجا بیرون. اینا رو داری به پسرت میگی؟ اینم یادته که پسر منی؟ نه پسرم نیستی. یه نز از مردم هستن که موقعی که نیاز دارن اون وقت مرد میشن و تازه مهربون میشن. اینو بدون. عاطفه خاتون، دختر سکنه خاتون، جلوی همه این مردای بی غیرت مثل تو مقاومت میکنه. برو بیرون از اینجا. سگ تحمیل، برو گم شو بیرون. مامان، برو مامان، گم شو از خونه من. برو چی کار بیرون. میکنی مامان؟ برو دیگه نمیخوام ببینمت اینجا. گم شو. بشین اینجا. تو چت شده داداش؟ اون چیزی به خوردت داده؟ دیروز به خاطر یه پسر غریبه شوهرش رو ول کرد و فرار کرد. حتی درخواست طلاقم فرستاد. میگفت که من فقط طلاق میخوام. حالا بگو ببینم یه شبه چی شده که عروس فراری شده عروس خونه؟ ساکت باش تهمینه. اون از گناهش توبه کرد. از گناهاش؟ تازه گناه هم نیست. به خاطر مامان دوست نداشت که با من ازدواج کنه. کارایی که دایی کردم ببین. با همه بشرا ازدواج کرده. تو میدونی برای چی این کارو کرده؟ به خاطر مامان دیگه. آبروی منو که جلوی همه بردی. منم دن این کارو نکردم فیده. واقعا؟ پس کی گفت که تو این کارو بکنی؟ قلبم. از اینکه تو رو از دست بدم ترسیدم. عشق من نمیذاره که تو مال کسی بشی. من اینجور عشقی نمیخوام که پدر و مادرمو به خاطر من بی‌آبرو کنه. ایوا، شما دوباره اومدی؟ زبون تو از حلقت میکشم بیرون دختر. ساکت باشمه. اینقدر بیادبی میکنم که همه ی محله بشنون. اونو جادوش کردی آره؟ بله، من خودم دهنشو بستم. هرچی بگم همون کارو میکنه. از بشرای شما یاد گرفتم. چه جادوگر بزرگیه. بابا یه 60 سالمو از راه بدر کرده. منم فکر کردم با اینکه ازش کوچیک‌ترم از منم برمیاد. برو گم شو. پوز عالی و جیب خالی عروس خانم. شب عروسی تو با عمران مقیس گذروندی، داری بازم ناز میکنی؟ موهاتو صف میگیرم و میفرستمت پیش عشقت. اونم تو صورت توف نمیکنه. همینجا رو زمین خوابیده بود و کل شب روشو کرده بود اون طرف. هی بیدار میشد و میگفت که بذار صبح بشه زنجیر رو برات باز میکنم. بیچاره. بذار بابات بیاد. البته داره میاد. بلکه بیاد با تو و جادوی تو آشنا بشه. الان اون بابا دیگه بابای من نیست. شوهر بشرا شده و خانواده‌شو ول کرده. مسلمونیش فقط به ظاهره. همش سر و گوشش میجنبه. خب شما ازش خبر بگیر. اگه تا همین امروز جادو نشده باشه پس اینو بدون از فردا باید دائم دنبال خونه بگرده. چی؟ تو میدونی خونه مال کیه؟ مال شما. بعد مرگتونم مال عمران مقیس میشه. نه شاید این وسط یه چیزی هم به تخمینه بدم. تو امروز از این خونه میری. تا غروب نشده هم طلاقت میدیم. دختری که برای به دست آوردنش انقدر ظلم کردین قبل از غروب بیرونش میکنین؟ از سر تا پات عین عاطفه‌ای. تو منو خونه خراب کردی. برو برای رفتن آماده شو. برو. اینو بگیر. آب دعاست، باید بخوری. چرا؟ مگه چه جور دعاییه؟ با خوردنش به هوش میای داداش. من الان بیهوش به نظر میرسم؟ بیهوش که نیستی، اما اصلا عقل نداری. اون بدون شک جادوت کرده. بس کن. اون بیچاره که خودشم نمیدونست دوباره برمیگرده اینجا. پس درباره این مامان چرا داری اینجوری حرف میزنی؟ ای بابا، چیزی که به نظر میاد درست نیست. مامان هیچ احمق. تو یه شب مامانتو انداختی زیر پای همسرت. آب دعا رو دادی بهش بخوره؟ میگه نمیخورم.
نه مامان، من اینو نگفتم. فقط داشتم میپرسیدم که این دایی چیه. نمیدونم. بخور. میخورم. یه چیزی بهتون بگم، با این هیچی نمیشه. اون بیچاره داره راست میگه. اگه شما بشرا رو زندایی نمیکردی الان وضعیت خیلی فرق داره اثر میکنه. بابا اثر کجا بود؟ پس برو بیرون بالا بیار. باشو. نکبت. تو هیچی نخوردی. غذای تازه آوردم، بخور. بشین. من گفته بودم که گشنم نیست. یه ذره بخور. این پسرم خوب میشه. ببین، عشق همینیه که میبینی. راحت به دست نمیاد. دقیقا همون جایی میشینه که دیگه هیچ نور امیدی وجود نداره. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. بهش یه نگاه بنداز. سومین دفعه است که کتک خورده، ولی بازم چقدر آرومه. مثل اینکه بهش الهام میشه. بهش گفتن برو. اونم کتک خورده و رفته بیمارستان. لطفاً یه چیزی بخور. اصلا گشنم نیست. بخور دیگه. تو باید قبول کنی که بهش عشق می‌ورزی. قبول کن. الانم که اون رفته. اگه به این پسر باشه با این زخم و غمش میمیره. لطفاً بهش زندگی بده. تو میدونی که زن و فطرتاً پزشکن. اگه 1000 تا مریضی هم باشه میتونن طرفو آروم کنن. چرا اینطوری بهم نگاه میکنی؟ من دخترایی مثل تو رو خوب میشناسم که تو دل خودشون عشق و پنهون میکنن. مثل فیلم ها تو چشمشون معلوم میشه. وایسا، قبول کن، وگرنه باید اعتراف کنی که عاشقش نیستی. زلیخا، من بهش هیچ علاقه ای ندارم. بابا این دوستم نیست. این موقع سختی برم کرد. این دشمنم. بهش بگید از اینجا بره. من تاج هستم. تاج کیه؟ دوست یوسف. برای چی به هم زنگ زدی پسر خبیث؟ لطفاً گوش بدید. من بهتون زنگ زدم کمکتون کنم. تو به من کمک کنی؟ الکی حرف نزن آدم بیخود. به خدا قسم میخوام کمکتون کنم. زلیخا کجاست؟ زنگ زدم همینو بگم. پس بگو. نه، اول شما قسم بخور و قول بده که این یه راز بین من و شما بمونه. باشه من قسم میخورم که این بین من و خودت بمونه. نه، جون پسرتون رو قسم بخورید. بگید به جون حمید قسم میخورم. باشه بابا، من به جون پسرم حمید قسم میخورم که این حرف بین من و خودت میمونه. حالا بگو زلیخا کجاست؟ زلیخا توی خونه منه. توی خونه منم به جز من مرد دیگه ای نیست. اگه این حرف دروغ بود اون وقت چی؟ به خدا دارم راست میگم. باشه، تو قطع کن، ما داریم میاییم. گوش کنید. بگو. من یکم جلوتون رو میگیرم. الکی باهاتون درگیر میشم. بعدش خوب باید منو کتک بزنین.
سر و صورتم اگه ضربه خورد مشکلی نیست. اون فکر میکنه که من برای نگه داشتن شما با جونم بازی کردم. خیلی زرنگی تو. خب خیلی واجبه. حالا این فیلم ها رو برای چی در میاری؟ برای حفظ جونش این کارو میکنم. من میخوام زلیخا برگرده خونه خودش و دشمنی بین شما دوتا هم تموم بشه. اگه زلیخا برگرده بیاد خونه من، دشمنیمون کاملا تموم میشه. باشه. زود بیاین، من منتظرتون میمونم. باشه. داریم میرسیم. مامان زود باش بیا. چشمم روشن. کجا میری؟ خونه زنده ای. زلیخا رو برسونم. بدون اجازه من؟ با اجازه کی میخوای بری پیش اون زنده یه چش سفیدت؟ باید برم، چون قول دادم. قول؟ با این بی همه چیزا قول و قرارم گذاشتی؟ پس گوش کن، بدون اجازه من کسی پاشو از این خونه بیرون نمیذاره. سرشو میشکونم. اگه سر منو بشکونی منم سر اینو میشکونم. تو چی میگی این وسط ها؟ تو صداتو بیار پایین. مامان داره حرف میزنه، تو ساکت باش. اجازه میدین مامان؟ همین که رسوندمش بلافاصله برمیگردم. اون وقت سر منو بشکنی. जाने केड़े ख्वाब सजा बैठा तू मेरा खुद नू लारे ला बैठा मेरा रोम रोम खाली DDTV ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.